از دلم یک کبوتر تا مزار تو پر زد، بیقرار تو هم یا جعفر ابن محمد. از دلم یک کبوتر تا مزار تو پر زد، بیقرار تو هم یا جعفر ابن محمد. آیه طهارتی شیخ الاسلام امتی، مظهر صداقتی راوی هر روایتی. آیه طهارتی شیخ الاسلام امتی، مظهر صداقتی راوی هر روایتی. قسم به خاک بقیه، قسم به غربت تو، حرم شده دل ما برای تربت تو. قسم به خاک بقیه، قسم به غربت تو، حرم شده